آن روزی که زن را آفریدند، گلی نازی چمن را آفریدند، با حسن و قامتش اندازه کرده سپس سرو و سمن را آفریدند. سلام بیننده های عزیزی ما، سلام میرسانیم به هر یکی شما. من امروز برای بانوان، برای زن دختران عزیز جشن است، عید زنان دختران است. هر یکی شما را، یکی شما را بیننده های عزیز با امروزه عید، با امروزه جشن، روز خرسندیتان صمیمانه و صدقاً تبریک میگویم. بگذار جوانی، زیبایی، خرسندی همیشه همراه شمایان باشد. از این خیلی روزهای خرسندی هر بهار، هر بار شمایان را تبریک کردن نصیب کند میگویم. فرمودن بهر مادران چقدر شعر خوانیم، چقدر سخنها کنیم کم است که زیتو دارم برای تو دلم گم میزند مادر، برای هر صدای تو دلم گم میزند مادر. اگر یک خنده ات بینم شود صد درد تسکینم، برای خنده های تو دلم گم میزند مادر. مادران عزیز، عیدتان مبارک باشد.